سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد خواص رئولوژیک شکلات باهاتون صحبت کنم. در واقع قراره یه مفهوم کلی از این موضوع رو براتون توضیح بدم، چون توی ویدیوهای دیگه بهش گاهی اشاره میشه، لازمه که مفهومش رو درک کنید. با من همراه باشید. به طور کلی میشه گفتش که خواص رئولوژیک شکلات به خواص جریانی شکلات برمیگرده. یعنی وقتی که شکلات مذاب هست و اون حالت روان و جریان داشتن رو داره، اون مربوط به خواص رئولوژیک است. حالا این خواص جریانی یا همون روان بودن شکلات ممکنه برگرده به ویسکوزیته شکلات، غلظت شکلات، به سیالیتش، به ییلد استرسش. ببینید همه این موضوعات برمیگرده به خواص رئولوژیک شکلات که قرار نیست جز به جز وارد همشون بشیم، چون یک کمی مبحث سنگین میشه. قراره فقط یک درک کلی نسبت به این موضوع داشته باشیم. حالا دونستن خواص رئولوژیک شکلات به چه کارمون میاد؟ ببینید این خواص جریانی شکلات، اینکه غلظت شکلات در چه حد هست و حالا آیتم های دیگه که اسماش رو براتون گفتم، در واقع زمان تمپرینگ، مولدینگ، کوتینگ، انروبینگ خیلی به کارمون میاد. یعنی ما باید بدونیم که غلظت شکلات، ویسکوزیته شکلات تحت تأثیر چه عواملی کم یا زیاد میشه. چون وقتی غلظت شکلات کم و زیاد بشه، اثر مستقیم روی تمپرینگ ما، مولدینگمون، وقتی میخوایم ترافل یا باری رو کوت کنیم یا انروب کنیم داره. پس لازمه که این موارد رو بدونیم. حالا عوامل مؤثر بر ویسکوزیته شکلات چیا هستن؟ یکی از عوامل مؤثر دما هست. یعنی هرچی دما بالا بره، اون خاصیت جریانی شکلات بیشتر میشه، یعنی ویسکوزیته ما یا غلظت ما کمتر میشه. میزان چربی یکی دیگه از عوامل مؤثر بر ویسکوزیته هست. هرچی چربی شکلات ما، یعنی همون کره کاکائومون بیشتر باشه، ویسکوزیتمون کمتر هست. و از عوامل دیگه میشه به افزودنی های شکلات که مهمترینش لستین هست اشاره کرد. یعنی اگر ما داخل شکلاتمون لستین داشته باشیم، این باعث کاهش ویسکوزیته شکلاتمون میشه. و یک عامل مهم دیگه که اثر مستقیم روی ویسکوزیته میذاره، اندازه ذرات هست که این برمیگرده به مرحله گرایندینگ یا همون آسیاب کردن. هرچی اندازه ذرات ما کمتر بشه، ویسکوزیتمون هم کمتر میشه. چون وقتی که آسیاب کردن اتفاق میفته، کره کاکائو آزاد میشه و اون حالت جریانی شکلات بیشتر میشه. در واقع غلظت شکلات کم میشه. اما اینجا یک استثناء هم هست که توی یک ویدیو جداگانه کامل براتون توضیح میدم. چون وقتی که شکلات ها بیش از اندازه ذراتشون ریز بشه، ویسکوزیتهشون بالا میره. خب اگر بخوام یه جنبندی راجع به این موضوع داشته باشیم، میتونیم بگیم که خواص رئولوژیک شکلات برمیگرده به همون خاصیت جریان داشتن شکلات یا روان بودن شکلات که توی غلظت شکلات تاثیر داره. و عوامل مختلفی هم این خواص رئولوژیک رو تحت تاثیر قرار میدن. برای همین لازم بود که یک مفهوم کلی رو از این خواص رئولوژیک شما درک کنید تا اگر جایی بهش برخورد کردین یا من بهش اشاره کردم، درک کلی موضوع براتون خیلی راحت تر باشه.